اگر شما در کشور شما جنگ بود یا کشور شما را پناه آورید، حق نداره شما را بیرون بکنه. اونا لازمه که به شما به ریفیوجی اونا را پناه بده. خب در افغانستان جنگ بسیار بدی بود و هست، اینا پناهنده شدن. تازه اونا ایران هم که آمدن نگفتن که شما به ما غذا بده، فقط اونجا ما کار میکنیم، از آبله کف دست خود میخوریم. با اینا بدترین روش غیر انسانی داشت حکومت ایران. بچه‌ها اینا مدرسه نمیره، خود اینا اجازه کار نداره. گفتن ما به شما اجازه کار میدیم، اقامه میدیم، شرطش اینه که برو 6 سال باید در سوریه شما بجنگی. و به خاطر چی؟ به خاطر اینکه اونجا ایرانی کشته نشه. اگر کشته شد افغانی کشته بشه. اگر چون مردم ایران اگر اونجا زیاد کشته بدهند، برای حکومت ما چی داره؟ یک هزینه سیاسی داره. محبوبیت آقای خامنه ای که مردم زیاد برایش تظاهرات میکنه، تظاهرات خیلی بیشتر شدیدتر میشه. خب به این خاطر خب بعدش هم که خب اونا رو که فرستادن برگشتن، خب وضع مردم افغانستانی بهتر نشده، در ایران بهتر شده.